میخوای بدونی قیمت هر توکن پاز چقدره و بر اساس توکن هایی که تا اینجا دریافت کردی درآمدت از پاز چند دلار میشه؟ در ضمن تو این ویدیو قراره که چند تا نکته رو بهتون بگم، چند روز فرصت دارید اونها رو انجام بدید که توکن بهتون تعلق بگیره. اگر اون کارا رو انجام ندید هیچ توکنی دریافت نمی‌کنید که یکیش هم همین مشکل اتصال ولت فانتومه که من بهتون میگم چیکار بکنید. خیلی راحت اون رو بتونید متصل بکنید چون اجباریه، باید حتما این کار رو انجام بدید و روی شبکه تون قرار نیست که لانچ بشه. اگر این کارو نکنید هیچ توکنی دریافت نمی‌کنید و این ویدیو مثل ویدیو قبلی جایزه داره، کامنتاش از 100 تا که عبور بکنه توی ویدیو بعدی قرعه کشیش رو انجام میدیم طبق وعده. پس برای شرکت در قرعه کشی حتما کامنت بذارید، مثلا بگید که تعداد توکن های پاز شما چقدره و یادتون نره حتما بعد ویدیو رو لایک کرده باشید و کانال ما رو سابسکرایب داشته باشید تا کامنتتون در ربات قرعه کشی لحاظ بشه. جوایز ما هم اینجوری نیست که مثلا بگیم بعد از چند تا ویدیو میایم یه قرعه کشی انجام میدیم مثلا $100 یک عدد بالا هم میگیم که آیا بدیم یا ندیم. این خیلی مهمه. هر ویدیو جایزه خودشو داره، جایزش هم در حد خودشه، در حد اندازه همین کانال و یک رقم معقول و منطقیه و این کوچکترین کاری که میتونیم برای محبت‌های شما انجام بدیم، حداقل مقداری از اون لطفی که از شما به ما رسیده رو بتونیم جبران بکنیم و با هم رشد بکنیم. حداقل شما هم توی این رشد ما سهم داشته باشید. ممنون از حمایت گرم و همیشگیتون. خب اسنپ شات پروژه پاز گرفته شد و جالبه که بدونید از اون 73 میلیون کاربر فعالی که میگفت داریم 25 میلیون بیشتر اسنپ شات براشون انجام نشده و توکن بگیرها نهایتا 25 میلیونن. اختلاف خیلی زیاده. 25 میلیون کجا، 75 میلیون کجا، تقریبا 1/3، یعنی 2/3 کاربرا توکن نمیگیرن. خیلی راحت یا اونا رو فیک تشخیص داده یا ربات تشخیص داده یا چند اکانته بودن یا اصلا اون تاییدیه نهایی رو انجام ندادن که من توی ویدیو قبلی خیلی در مورد صحبت کردم، تاکید کردم حتما باید مراحل رو درست انجام بدید، باید مطمئن بشید که اون تاییدیه انجام شده، یک باکس توی تصویر براتون نمایش داده بشه، مقداری توکن بهتون هدیه بده که متاسفانه خیلیا این باگ رو براشون به وجود اومده بود، نتونستن اون کار انجام بدن و براشون توکن صفر زده و این یعنی که به شما توکنی قرار نیست تعلق بگیره. من توی لیستی که داشتم نگاه می‌کردم توی رتبه ها خیلیا رتبه‌های بالایی هم داشتن، به جای توکن شهاب سنگ یا همون سنگ آسمانی گذاشته بود. اونا یعنی توکن دریافت نمی‌کنن چون این تاییدیه نهایی رو احتمالاً انجام ندادن یا ربات بودن. این دو تا احتمال خیلی زیاده. و اگر می‌بینید توی صفحه اصلی خبری از توکن ها نیست و به جاش یک شهاب سنگ برای شما گذاشته، یعنی شما این مرحله رو احتمالاً رد نکردید و یا شما رو چند اکانته و فیک تشخیص داده و هیچ توکنی دیگه دریافت نمی‌کنید. ولی اگر همه چیز درست بود، توکناتون سر جاشه و اگر هم حالا اون تون رو پرداخت کردید، دبلیو پاز هم دریافت می‌کنید و توی صفحه اصلی برای شما نمایش داده اونا رو، یعنی شما جزو اون 25 میلیون کاربری هستید که توکن دریافت می‌کنید. اما اینجا کمای بزرگ داره. خیلی خوب دقت کنین تیکر رو. اتصال ولت فانتوم که هنوز خیلی درگیرشن و براشون وصل نشده و یک دایره قرمز جلوش میزنه. هر چی مرحله تکرار بکنید دوباره همین ارور داده میشه و فکر میکنید حالا اتصال انجام شده. باید حتما این قسمت رو چک بکنید. اولین کاری که انجام میدید میرید توی تلگرام، توی ستینگ، از قسمت چت ستینگ این پایین این گزینه رو خاموش میکنید که براوزر داخلی تلگرام رو غیر فعال کنید. عمده مشکل دقیقاً همینجاست. حالا برمیگردیم به ربات پاز. از این قسمت اتصال به سایت میریم توی سایتش. اگر دقت بکنید اینجا چندین گزینه حالا برامون میاره. شما اون کرومی که انتخاب بکنید دقت کنید که کروم شما هم از قبل آپدیت شده باشه. حالا که سایت برای شما باز شد خیلی راحت فیلتر شکن هم حتما متصل شده باشه. خیلی راحت بیاید ولت فانتوم رو از همون طریق که انجام میدادید اینجا دوباره تکرار بکنید و این سری در مرحله آخر حالا یک سری کد به شما میده که حاوی یک سری اعداد هم هست، اعداد و حروفه و حتما این رو باید توی مرحله نهایی تایید بکنید. توی ولت فانتوم کار خاصی هم نداره، ولت ساختن هم خیلی راحتی. توی فانتوم از گوگل پلی دانلود میکنید اونو، ولت رو اونجا میسازید، کرید نیو ولت رو و از اون کلمات کلیدیش هم اسکرین شات بگیرید. کار خاصی نداره. موقعی که میخواد متصل بشه بهتون میگه که کدوم اکانتی که شما ساختید رو متصل کنید و بعدش وقتی که ولت متصل شد و تاییدیه رو گرفتید همچین شکلی به شما نمایش میده. این یکی درسته، دو تا آدرس رو برای شما زده و دیگه کار خاصی نداره. شما دیگه فقط باید منتظر این باشید که ایردراپ انجام بشه و توکن های شما به ولتتون انتقال داده بشه. حالا بعدا مشخص میشه هزینه چقدره و ما باید اون رو پرداخت کنیم. الان هیچ صحبتی در موردش نشده و کاری هم باش نداریم. اما بریم سراغ توکن ها و قیمتشون
که بر اساس تعداد کاربران فعال و توکن بگیر اون 25 میلیونه و همچنین رنج توکن های دریافتی شما که لطف کردید توی ویدیو قبلی کامنت گذاشتید. من حالا یک متوسط و میانگین دستم اومده که حدوداً بین 300 الی 500 هزار توکن شما جمع کردید. البته خیلیان در حد 1 میلیون بودن که نمیخوام وارد بحث نیم درصدیا بشم. قبلا گفتم اون جزو نیم درصد تاپ هستن و کاری باشون فعلا نداریم. میخوایم رنج و میانگین رو اینجا به دست بیاریم. اگر میانگین رو بذاریم روی همون 300 هزار توکن برای حدوداً 20 میلیون کاربر، ببینید این میانگینه. خیلی این وسط شاید کمتر گرفته باشن، خیلی هم شاید بیشتر گرفته باشن. میخوایم رنج توکن ها رو اینجا به دست بیاریم. توتال ساپلای که قراره به کاربرا تعلق بگیره. این 20 میلیون اگر داره 300 هزار توکن بکنین، این عدد میشه تعداد توکن و توتال ساپلای پروژه پاز. عدد بسیار زیادیه. حالا بریم یک مقایسه بکنیم. توتال ساپلای همستر 100 میلیارد بوده و توتال ساپلای داگز 550 میلیارد. یعنی 550 9 تا صفر جلوش. تفاوتش با اون بالایی دقیقاً توی یک صفره که به نظرم این توتال ساپلای پاز خیلی شبیه داگزه و یک صفر از اون توتال ساپلای که به دست آوردیم باید کم بشه که میشه 600 میلیارد توکن. خب این یعنی چی؟ یعنی باید یک صفر از توکن هایی که دریافت کردیم کم بکنید. ما اونجا یک صفر کم کردیم دیگه. اگر شما یک صفر از توکناتون کم بکنیم، یعنی اگر 300 هزار توکن به طور متوسط دریافت کردید، در نهایت شما 30 هزار توکن میگیرید. خیلی شبیه به داگز میشه. پس هر تعداد توکنی که دریافت کردید به یک صفر ازش کم بکنید و طبق مطالب و بررسی‌های منتشر شده فضای مجازی و همچنین چندین بررسی که الان ما تو سایت بایننس ازشون دیدیم، قیمت هر توکن رو گفته بودن 0.2075 که به نظر این عدد بسیار بالاست و اگر حالا 2 تا صفر از این توتال ساپلای و اون تعداد توکن کم بشه، درسته این عدد منطقی به نظر میاد و کافی که حالا این عدد رو ضرب بکنید. 0.2075 اگر بخواید ضرب در 30000 بکنیم، حدودا میشه $220. خودمونم میدونیم که این ایردراپ با این همه کاربر اصلا توان پرداخت همچین رقمی رو نداره. قیمت هر توکن به صورت تقریبی به نظرم حدود 0.203 خواهد. بریم با هم محاسبه کنیم. 30000 توکنی که حالا اونجا گفتیم اگر بهمون داده بشه از ضرب در 0.203 که بکنیم میشه $90 که با دلار امروزی حدوداً 7 میلیون میشه. این عدد درآمد میانگینه و امکان داره شما خیلی بیشتر از این توکن گرفته باشید یا حتی کمتر از این توکن دریافت کرده باشید. این متوسط به نظر من 7 میلیون متوسط ایردراپ پازه برای کسایی که فعالیت خیلی خوبی داشتن، یعنی متوسط رو بالان و کافیه که شما برای محاسبه تعداد توکن ها و میزان درآمد دلاریتون یک صفر از تعداد توکنی که توی صفحه براتون نمایش داده کم بکنید، اونو ضرب در 0.203 بکنید. مقدار تعقیبی شما اینجا به دست میاد. فقط حتما از اتصال جفت والت‌ها مطمئن بشید که اگر وصل نکرده باشید هیچ توکنی بهتون داده نمیشه و الان دنبال بهونه‌ان که کوچکترین بهونه پیدا بکنن که بهتون توکن ندن. به نظر شما چند دلار از پاز میتونید دریافت کنید؟ کامنت بذارید، همین که نظرتون رو بدونم و همین که توی قرعه کشی شرکت کنید. یادتون نره حتما باید ویدیو رو لایک کرده باشید و کانال رو سابسکرایب داشته باشید که کامنتتون توی ربات قرعه کشی لحاظ بشه. امیدوارم که همیشه سودمند و سلامت باشید.